مذاکرات چه شد؟ هواپیمای قالیباف تو اسلام آباد نشست و باز برخاست. در فاصله این دو پرواز دقیقاً در اون نشست ها چه گذشت؟ و سوال هفته اینه که بالاخره تنگه هرمز استریت یا استرایت، یعنی همجنسگراست یا تنگه؟ نمیدونم. این رو متخصصین پهلوی در موردش چی میگن در این برنامه ولتاژ بهش میپردازیم. از مذاکرات که بگذریم، مهمترین اتفاق خبری هفته گذشته چی بود؟ تاجگذاری تو خیابونای لندن، سه گذاشتن به شکنجه ساواک یا مصاحبه بالاترین مقام مجاهدین بعد از مریم رجوی با صدای آمریکا. آیا خبر نشست‌هایی در مورد تحویل سفارتخانه‌های جمهوری اسلامی به شاهزاده رضا پهلوی رو شنیدید؟ این برنامه ولتاژ این خبر رو برای اولین بار برای شما با سند نشون میده. اعتراضات یا افتضاحات جریان سلطنت طلب در روز شنبه تعطیل در مقابل سفارتخانه‌های آمریکا در کشورهای اروپایی و آمریکا و کانادا و استرالیا و همه جای جهان با چه درخواستی بود و به کجا رسید؟ شادی امین هستم. در این برنامه ولتاژ به این سوالات و اتفاقاتی که در این هفته گذشت میپردازم. در این حال از دوستانی که برای اولین بار به این کانال اومدن میخوام که دکمه سابسکرایب رو بزنن و از برنامه‌ها و ویدیوهای بعدی کانال مطلع بشن. لایک و کامنت شما باعث میشه که هم من از نظریات شما بیشتر بدونم، هم یوتیوب این برنامه رو به دوستان بیشتری معرفی بکنه. در این حال از دوستانی که مایلن برای پخش ماهواره‌ای برنامه ولتاژ کمک بکنن، خواهش میکنم که دکمه جوین رو بزنن و هر میزان که میخوان ماهانه به این مقصود کمک بکنن. در این حال از دوستانی که تاکنون این کارو کردن و حمایت کردن تشکر و قدردانی میکنم. مذاکرات ایران و آمریکا مستقیم و رو در رو از سوی بسیاری از رسانه‌ها و تحلیلگران غیر ایرانی به عنوان یک اتفاق تاریخی عنوان شد که بیش از 21 ساعت به طول انجامید و بدون یه نتیجه‌گیری قطعی به پایان رسید. چرا میگم نتیجه‌گیری قطعی نبود؟ سخنرانی ونس رو بشنوید. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could. And they have chosen not to accept our terms. میگه که ما خیلی برام روشنه که خط قرمزمون کجاست و چی حاضریم سرش معامله بکنیم و چی رو نه، و اونا در واقع انتخاب کردن که به شرایط ما تن ندن. خب این از آقای ونس که خیلی مشخص میگه که شرایط ما رو ایرانی ها نپذیرفتند. جمهوری اسلامی علیرغم پیشبینی تحلیلگرای مداح یا قراردادی ایران اینترنشنال و سامانه که همشون اومدن و در واقع اون خبریو که دائم سرش حرف میزدن که تنگه هرمز رو نمیبندن، یعنی تحلیلشون این بود که تنگه هرمز رو نمیبندن اگه جنگ بشه. تهدید بستن تنگه هرمز میکنه حتما رجزخانیه. و اساساً تمام این ادعاهایی که کردن که کمک تو راه و ترامپ داره میاد که بزنه و قولش رو عملی بکنه و اینا، بعد از این قضیه مذاکرات تبدیل شد به یه تلاش آمریکا برای باز شدن تنگه هرمز. البته جمهوری اسلامی بسیار هدفمند به صنایع نفت و انرژی عربستان و بحرین و غیره همه کشورهای همسایه زد و حمله کرد و کل جهان رو با یک بحران جدی سوخت مواجه کرد. مثلا توی هایتی، ببینید تو هایتی چه خبره. Angry drivers and passengers protested Friday in Port-au-Prince against oil prices. According to Associated Press earlier this month, Haiti's government announced a 37% increase in the cost of diesel and a 29% increase in the cost of gasoline following rising oil prices due to the conflict in Iran. Protesters burned tires and tried to block the streets. اینا در واقع تظاهرات کردن برای گرونی سوخت. عین اتفاقی که در آبان 98 در ایران افتاد. مردم به دلیل گرونی بنزین ریختن تو خیابون و بلافاصله تظاهرات رنگ سیاسی و خواسته‌های سیاسیشون رو گرفت و اون اتفاقاتی که دیدین رقم خورد. این اتفاق داره در هایتی همین امروز متأثر از این جنگ صورت میگیره. حالا ببینید تصویر دیگه در میانمار. ببینید میانمار چه خبره. Lines stretching for hours at fuel stations across Myanmar. اینا همه صف‌های بنزین هست و مشکلاتی که این جامعه باهاش به دلیل نداشتن سوخت برخورد کرده و برای رسوندن مواد غذایی به جاهای مختلف حتی مشکل دارن و برای سرد کردن مواد غذایی و تایلند هم برنج‌هاش و تولید برنجش به میزان زیادی داره از بین میره به دلیل مشکل انرژی. در واقع جنگی که قرار بود 4 روزه یک گشت و گذار محسوب بشه و جمهوری اسلامی رو بندازه، بعد از 40 روز به یک
مذاکره انجامید و به چنین بحرانی در سطح جهان و بالا رفتن قیمت انرژی در اروپا و آمریکا و البته راحت گذاشتن دست پوتین برای اینکه هر کاری دلش میخواد توی اوکراین بکنه و کسی جلوشو نگیره، حتی آتش بس 32 ساعته ببنده با زلنسکی و البته در همون 32 ساعت 600 مورد حمله به مناطق مختلف اوکراین انجام بده. تازه برای یه عده مذهبیشون هم 32 ساعت آتش بس داده بود. در این حال صنعت توریسم تو کشورهای منطقه باعث شده که اقتصادشون باز هم علاوه بر مسئله صدور انرژی که به مختل شده به مشکلات جدی بر بخوره. همه اینها اما عامل این قضایای رو در وهله اول بر عهده کشورهایی میدونن که آغازگر جنگ بودن و البته بعد از حمله ایران به این کشورها اینا در واقع از خود رژیم ایران هم به نوعی روی برگردوندن و علیهش بسیاریشون البته موضع گرفتن. حالا توجه کنیم که بخش بزرگی از خاورمیانه و جهان عرب وقایع منطقه رو از وقایع مرتبط با فلسطین و جنایات اسرائیل در اونجا جدا نمیبینه. این تحلیل رو باید در ذهن داشته باشیم. یعنی هر منازعه با اسرائیل برای بخشی از این منطقه به معنای ایستادگی در مقابل نسل‌کشان دولت اسرائیل و دفاع از ملت فلسطین. جمهوری اسلامی هم تو تمام این سالا تبلیغاتی مبنی بر اینکه خیلی بر اساس خواسته‌های ملت فلسطین داره ازشون حمایت میکنه و پنهان کرد هدف در واقع صدور انقلابش رو و ایجاد نیروهای نیابتیش رو. این باعث شده که به شکل با یک همچین چهره‌ای جمهوری اسلامی خودش رو در جهان معرفی بکنه مدافع مردم فلسطین. و اتفاقا جالبه دقیقاً وقتی دفاع جمهوری اسلامی از حماس رو میبینیم، خیلی ها حماس رو وقتی حرف میزنن با غزه با فلسطین یکی میکنن و اگه دفاع کنی از مردم غزه به دفاع از حماس متهم میشی. هیچ تفکیکی وجود نداره که حماس فلسطین نیست، حماس مردم غزه نیست و بلافاصله با در واقع مخالفت روبرو میشه که نه اینا دارن از حماس دفاع میکنن چون از حق مردم غزه برای حیات دفاع کردن. این نگاه باعث میشه که جمهوری اسلامی تونسته در دفاع از حماس برای خودش مشروعیت بگیره، گویا مدافع مردم غزه است، در صورتی که در جاهای دیگه در تو خود مردم کردستان، در مورد خود مردم عرب ایران بارها به همین شیوه ها جمهوری اسلامی متوسل شده و در جای ایران به کشتار مردم خودی، به کشتار اتنیکای دیگه دست زده. این مسئله دقیقاً باعث شده که وقتی توی منطقه در واقع مردم اونجا میبینیم که الان جمهوری اسلامی پس از این جنگ در واقع موفق شده نیابتیاشو اکتیو بکنه. هم در لبنان حزب الله اکتیو شده، هم حوثیای یمن اکتیو شدن، هم در عراق نیروهای مدافع جمهوری اسلامی اکتیو شدن و این نشون میده که این جنگ تونسته به لحاظ روحی به لحاظ سیاسی مجددا اینا رو تقویت بکنه و به نوعی اون صف مقابله با آمریکا و اسرائیل رو که از سوی جمهوری اسلامی تمام این سالها براش پول خرج کرده تقویت بکنه. این دلیلی بود که جمهوری اسلامی تونست فشار به آمریکا رو به لحاظ سیاسی افزایش بده. در این حال سخنرانی اردوغان که گفت هر گونه حمله اسرائیل به لبنان و ایران نقض قراردادهای بین‌المللی است و به عنوان حمله به ترکیه حساب میشه و ما پاسخ خواهیم داد، ممکنه عملی و اجرایی هم نشود و تهدید باشه، ولی به هر شکل تهدید سختی است که گسترش دامنه جنگ رو هشدار میده. تو چنین فضای مذاکرات رو دیدن، این که ببینیم که قالیباف دقیقاً میره یه موقعیتی رو پیدا میکنه که سالهاست همه داشتن مبارزه میکرد که اینا بیان پایین، بعد حالا تازه بالاتر هم میرن با آمریکا هم میشینن و به عنوان کسی که تازه موافق مذاکره است، یعنی تو بخش مودریت حاکمیت میشه با یه در واقع هیئتی که تازه یک تروریست متهم به قتل قاسملو هم تو مرکب خودش داره. یعنی سیگنال آشکار به همه کسانی که میشناسن صحرا رودیو به عنوان قاتل قاسملو در وین بفهمن که در همچنان بر همان پاشنه میچرخد ترور، قتل، کشتار، دستگیری و همه آنچه که ما داریم در این دیپلماسی اعمال میکنیم برای حفظ خودمون، برای تداوم آن حاکمیت است. این صحنه دیدنش طبیعتاً بسیار دردآور بود.
بسیار دردآور بود که ببینیم که چنین ترکیبی امروز میره با یک هیئت بلندپایه آمریکایی، یعنی معاون رئیس جمهور آمریکا میاد میشینه که بیان حالا حرف بزنن که تنگه هرمز باز کنن، اینو بدن اونو بدن. تازه اون میگه داراییام هم باید در واقع بازشون بکنی و آزادشون بکنی و تازه علاوه بر اون دیگه از این به بعد عوارضم میگیرم از تنگه هرمز. و خلاصه به نظر میاد جمهوری اسلامی خواستهاش افزایش پیدا کردن به جای اینکه کاهش پیدا بکنن و این وضعیت در واقع محصول این هستش که جمهوری اسلامی تونسته 40 روز در مقابل اینها مقاومت بکنه و این بحران انرژی رو در جهان ایجاد بکنه و نتیجه اینه که مجبورن به دلیل عدم دوراندیشیشون در آغاز این جنگ و چگونگیش امروز بشینن پای میز مذاکره. از اون البته خود جمهوری اسلامی هم کم کوتاه نیامده در این که قبل از اینکه 40م رهبرش تموم شه مجبور شده با قاتلین رهبرش قرار ملاقات بذاره. همینایی که میگفتن ما یزید نمیشینیم ما فلانیم میان میشینن. یعنی از یه طرف جمهوری اسلامی مجبور میشه که یه شکست روحی رو بپذیره و برای حفظ قدرتش به معنای واقعی، یعنی اینکه نمیرد و جایی هم که داره بهش حکومت میکنه و منافعش اونجاست و اموالش اونجاست از دست نره، داره میشینه با آمریکا. اما از یه ور قدم آمریکا هم خیلی مهم بوده، هیئتی بلندپایه فرستاده برای مذاکره با اون کسایی که ترامپ تو مصاحبهش گفته بود حیوانن و قاتلن و آدمکشن و اینا، رفته باشون داره میشینه. اما اینکه سلطنت طلبا میان اینو به عنوان یک پیروزی خودشون جا میزنن که آی اینا مجبور شدن برن پای میز مذاکره. اینو دفعه قبلم گفتم بازم میگم، این شعار در واقع سلطنت طلبا در مقابل سفارت‌های آمریکا هم این بود، بیایید با رضا پهلوی بشینید، نرید با جمهوری اسلامی. و هنوز نفهمیدن که این دولت‌ها منافع خودشون رو هر دولتی تامین بکنه میذارن بمونه یا میذارنش سر کار. اگر خود اون مردم نتونن نقش واقعی خودشونو در این تغییر و تحولات بازی بکنن و قدرت رو به دست بگیرن. گفتمانی که در ابتدا خواهان این بودش که ملت با عدم پرداخت قبض گاز و برقشون انقلاب کنن، کم کم دید نمیتونه اعتصابی سازمان بده، نه سازمانی داره در اونجا. کم کم این گفتمان رسید به دفاع حداکثری و کمک کنه، میدونم حمایت خارجی. این حمایت خارجی از اول از اون در واقع کمک کنار مردم ایستادن و کنار اپوزیسیون ایران ایستادن تبدیل شد به حمله نظامی و همه مرزها کنار رفت. خب اینا ما میبینیم که متاسفانه جواب نداد. خیلی ساده، یک سیاست و استراتژی که تعیین شده بود که چند روزه جواب میده جواب نداد و همونطور که اصلاح طلبی جواب نداد، همونطور که سیاست موسوی جواب نداد، همونطور که بسیاری دیگر در این دوره ها اومدند و رفتند و یا ضربه زدند و رفتند. به هر شکل این سیاست شکست خورد. سیاست با جنگ جمهوری اسلامی رو انداختن شکست خورد. در واقع فاصله بین جمهوری اسلامی و ایران و تحت عنوان دفاع از میهن اومدش تا حدود زیادی به نظر من برداشت، تحت عنوان که الان هممون تو یک جبهه هستیم و دشمن متجاوز داره حمله کرده و بعد حفظ کنیم مملکتمون رو. تونست تو حد خیلی زیادی این فاصله رو کم بکنه و خیلیا در مقابل نابودی کشور و حمله نظامی خارجی راهی پیدا نمی‌کردن جز پشت. البته روندی که بسیار ناپایداره. انتخاب دیگه‌ای داشتن، انتخاب ایستادن در مقابل جمهوری اسلامی و در اینها در مقابل جنگ. البته مردم عادی که دچار احساسات هستن یا توسط رسانه‌ها میتونن تحریک پذیر باشن، من میفهممشون که بیان و راه حلی پیدا نکنن جز اینکه بگن بیاین جنگ کنیم تموم بشه بره. ولی یه دستن که از اول دفاع از خط امام میکردن، بعدن از جنگ ایران و عراق دفاع کردن، بعدن هم دفاع از اصلاح طلبها کردن، بعدن هم نزدیک شدن به خامنه‌ای در هر جایی و بعدم در تحت عنوان مقابله با امپریالیسم یه بار دیگه پشت جمهوری اسلامی همه رو فرا خوندن. خب یه بخشی هم هستن از مدافعین و وابسته‌های رژیم که همینجوری دنبال جنگن. دفعه قبل نمونه‌هاشو دیدیم که دنبال انتقام خون رهبرشونن. یه بخش هم هستن که در واقع میگن باید اسرائیل رو نابود کنیم دیگه. جمهوری اسلامی به لحاظ کادرهای نظامیش، به لحاظ
موقعیت نظامیش در بسیار جاها تضعیف شده، ولی متاسفانه تونسته یک انسجام و استحکام درونی رو دوباره حفظ بکنه و این اون جایی است که اتفاقا برای ما دستور کارهای جدیدی رو میذاره و باید روش فکر بکنیم و روی اینا برنامه‌ریزی بکنیم. ندیدن این فاکتورها یا انکارشون باعث میشه که در تنظیم قدم‌های بعدی هم مجدداً دچار خطاهای جبران ناپذیر بشیم. کسایی که توی تحلیلاشون دائم تو تحلیلای سیاسیشون دائم از مردم وقتی حرف میزنن اینو به عنوان یه توده یک شکلی تصویر میکنن، حالا چه به عنوان موافقین یا مخالفین جنگ، توجه نمیکنن که مردم حتی تو همون ایرانش هم جنگو به یک شکل و با یک شدت نه تجربه کردن و نه فهمیدن. حتی بعضیا جاهایی رفته بودن زندگی میکردن یا اساسا زندگی میکردن که یه موشک به شهر یا روستاشون هم نخورده، ولی بعضیا مثل مردم تهران، کرج، اصفهان و برخی شهرهای دیگه به شدت ساکنینش آسیب دیدن و مورد بمباران بودن و به این معنی آسیب مادی و روانی سنگینی رو خوردن. حتی بین اینا و بین اون عده نگاه به جنگ ضرورتاً یکسان نیست، یعنی برخی این تجربه سخت رو داشتن، با این حال اثر 30 سال یا پروپاگاندای رسانه‌ای اتاقای جنگ تنها راه رهاییشون از شهر جمهوری اسلامی رو تو جنگ می‌بینن و منتظرن که این ناجی از خارج بیاد و نجاتشون بده. بخشی از کسایی هم که جنگو اصلا تجربه به این شکل نکردن با خیال خیلی راحت‌تری مثل همتایاشون توی جاهای دیگه میان و در امنیت نسبی به تداوم جنگ پافشاری میکنن. البته شما صدای مخالفین جنگ و که اتفاقا مخالف جمهوری اسلامی هم هستند رو هرگز در رسانه‌ها نمیبینین که بازتاب داده بشه و روایت و دردشون هم ناشنیده میمونه. من این شکاف اجتماعی رو میشناسم، شما هم میدونیم که بسیاری راه گفتگو رو اساسا تو جامعه ما یاد نگرفتن و با تربیت استبدادی هر صدای دیگه‌ای رو منکوب میکنن یا خواهان سکوتش میشن. اگه ضد جنگ باشی پس خواهان ماندن جمهوری اسلامی هستی و اگه جنگ بخوای میشی جاسوس اسرائیل. اینه که گفتگو بر روی این موضوعات اهمیت ویژه‌ای پیدا میکنه. حسام سلامت جامعه شناس که توی بحثی توی برنامه پانوراما این بحث رو ارائه میده، نکات بسیار مهمی رو در مورد شکاف‌های عمیق اجتماعی تو ایران مطرح میکنه و در همونجا میگه که آیا ما میتونیم در آینده ایران اساساً از یک همزیستی مسالمت‌آمیز به عنوان یک ملت حرف بزنیم؟ جامعه‌ای که داره با خودش هم میجنگه، بخشای مختلفی از جامعه عملاً علیه همدیگه دارن موضع میگیرن و نمیتونن با هم حرف بزنن، نمیتونن اصلا بفهمن همدیگه رو و از اون بالاتر انگار دیگه نمیتونن با همدیگه زندگی بکنن. این جنگ داخلیه رو این جامعه پخش و چند پاره و قطبی شده ای که خودش داره با خودش میجنگه و دیگه نمیتونه انگار از خودش درکی به مثابه یک ملت داشته باشه، به مثابه یک کل داشته باشه، راجع به این حرف بزنیم. به زبان دیگه ما اصلا چجوری میتونیم دوباره ملت بشیم؟ الان تصور ما از ایران به مثابه یک جهان مشترک روی هواست. تصوری که میگه ببین ایران تو اصلا ایران من نیست یا من اصلا در ایران تو نمیتونم زندگی بکنم. البته بحث ایشون خیلی مفصل‌تر هست و در جاهایی به موضوع مراقبت، به مسئله شفقت، با جایی که به نظر میاد که امروز آوردنشون توی مباحث سیاسی اهمیت پیدا میکنه، توی مناسبات اجتماعی توی ایران تاثیرگذاره، توی ساختن گروه‌ها و جمع‌هایی که بتونه شبکه‌های آتی مبارزاتی رو تقویت بکنه کمک میکنه به مباحثی که ما در اینجا داریم و یا شناخت بیشتر از وضعیت جامعه ایران. ترامپ هم در فردای قطع ناروشن مذاکرات، من تاکید میکنم قطع ناروشن مذاکرات، اومده میگه که من دور تنگه رو دارم محاصره میکنم و اگه کسی به جمهوری اسلامی تعرفه بپردازه، عوارض بده و بیادش، من اونجا نگهش میدارم، توقیفش میکنم. ترامپ در واقع اگه کسی اونجا رد بشه، یعنی الان نفت جمهوری اسلامی که داره تمام این 40 روز فروش رفته، در صورتی که نفت کسای دیگه چون از اون تنگه نمیتونن رد بشن نتونستن نفت بشه، یعنی منبع مالی جمهوری اسلامی سر پاش بوده تمام این 40 روز، الان هم داره هنوز میفروشه. ترامپ میگه هر کی اونجا رد شه من میگیرمش. خب یعنی نفت جمهوری اسلامی نباید بذارین بره، درسته؟ یعنی جهان بیش از این که الان این 1 میلیون خورده بشکه نفت جمهوری اسلامی داره فروش میره، باز بخشی از بحران انرژی رو کاهش میده، اینم نره. خب اگه جمهوری اسلامی ببینه تو همچین موقعیتی گیر کرده، بلافاصله میتونه با همکاری حوثی‌های یمن ازشون بخواد که تنگه
باب المندب رو ببندن و دیگه به این ترتیب عربستان هم نتونه نفتشو بفروشه. یعنی جهان باز هم بحران حادتری رو باش روبرو خواهد شد. خب این دومینوی فشاریه که الان به آمریکا هست و این امری هم نیست که از چشم ترامپ دور باشه. به شکل توی این شرایط بین الجنگ و صلح مردم توی اضطراب دائمن، تلاش برای زنده موندن، در یافتن پولی واقعا برای تامین معاش و خلاصه در نبرد برای زندگی هن. حالا فکر کنین یه عالمه آدم بعد این جنگ بیکار شدن که صحبت از 10 میلیون هست با توجه به تخریب صنایعی که صورت گرفته، شغلایی که از دست رفته. این آمار تازه رسمی داره داده میشه. بسیاری کارشون وابسته به اینترنت بوده از بین رفته، بسیاری کارشون رسمی نبوده و این مردم در واقع بعد از اینکه این شرایط یک مقدار به ثبات تعیین تکلیف بره که جمهوری اسلامی در دوباره طرف پاسخگوی مردم بشه، مردم از سکوت در خواهند اومد. حالا هر کسی میخواد بره و جلوی سفارتخونه ها با پرچم آمریکا و اسرائیل هی داد بزنه، بگه بیا فقط با شاهزاده بشین و غیره. درست در همون موقع که داشتن اینا داد میزدن، ایونس نشسته بود با قالیباف. میتونید تصور کنید؟ بچه اینا به شکل همین بچه شیعه که میبینی هیچ وقت هم باخت ندارن. این رضا پهلوی و هواداراش هم بعد از اینکه یه همچین شکستی خوردن که تازه جمهوری اسلامی رو دارن به عنوان یک جمهوری اسلامی جدید به خورد جهان میدن، اومده میگه که آره اینا همین که نشستن پای میز مذاکره در واقع شکست خوردن و غیره. جنبه دیگر ماجرا که بازگشت آمریکا در بالاترین سطح دیپلماسی به میز مذاکره است رو نمیبینن و انکار میکنن و این بسیار مهمه. این نشان دهنده اینه که با اتکا به جنگ متاسفانه جمهوری اسلامی استحکام بیشتری در سطح بیرون پیدا کرد. کار ما سخت‌تر شده. جایی که میشد با قدرت مردم، با اعتصاباتشون، با قیام مردم، با کمک رهبران محلیشون، با سازماندهی میشد جمهوری اسلامی رو از درون فلج و با حمله در واقع به نهادهاش سرنگونش کرد و حمایت بین‌المللی رو داشت. متاسفانه سالها عقب افتاد، شاید ماها، مگر اینکه اتفاق ویژه‌ای بیفته. بعد اینا به جای پرداختن به یه همچین اتفاق مهمی که داره سرنوشت جهان و مهمتر از همه سرنوشت مردم رو در اسلام آباد تعیین میکنه، بین دو هیئتی که با این ترکیب، با این همه جنایاتی که پشت سر دارن نشستن و دارن تصمیم گیری میکنن، متاسفانه میبینیم که رسانه‌های اصلی که مردم ایران رو قراره بهشون خبررسانی بکنن نشستن و دارن تبلیغ تظاهرات اینا رو میکنن با جاوید شاه و تانکیو ترامپ و بیا تو رو خدا بزن و ببینیم چند نمونهشو با هم دیگه که ببینیم چی گذشته. این همه پرچم توی جمعیت چه میکنه؟ عزیزم من آرومم، منم اصلا با شما صحبت نکردم، دارم با این دوستمون صحبت میکنم. میگه به این همه این خودش دستش ببینین یه چیز هست، یه عکس رضا پهلوی هست، بیچاره خودش هم اومده اونجا در دفاع از اینا، ولی واقعا منم حسش کردم. میگید چه خبر آخه اینقدر پرچم آمریکایی آوردین؟ بعدن رفته پرسیده این تظاهر کننده ها، خوش میگه سازمانده ها بهش گفتن ما خودمون اینا رو پخش کردیم که اینجا زیاد باشه و اینا. بعد اون یکی هم اومد اینو تهدید کرد. یعنی واقعا حتی تحمل خودشون هم ندارن. ما فکر می‌کنیم فقط با ما اینجوریه. پرچم آمریکا چیکار می‌کنه تو اینجا؟ من میگم آمده اید به آمریکا اعتراض بکنید یا اومدید دوباره بگید تانکیو ترامپ؟ کدومشو؟ شما بگید ما چه؟ اومدید بگید میگه اومدیم بگیم باز بره بزنه. پرچم خودتون کجاست؟ 10 تا پرچم ایران، 50 تا پرچم آمریکا و اسرائیل. بدون اینکه یک کلمه در تو زندانیان سیاسی حرف بزنن، بدون اینکه یک کلمه در تو کشتار دیما حرف بزنن، بدون اینکه یک کلمه راجع به قطع اعدام ها حرف بزنن، حداقل حرفشو بزنن. یکی از تحلیلگراشون بگه ممکن است جانبی در کمیسیون سیاسی دولت آمریکا چنین تقاضایی رو بکنه، بگه حالا ما دیگه داریم با شما مذاکره میکنیم، یکم برای چهره بیرونی ما خوبه یه 4 تا زندانی رو آزاد کنین، یه 10 تا اعدام رو متوقف کنین. نه، حتی در حد این نمایش هم اینا پیش نرفتن. آنچه که
در نمایش شروع حمله بسیار برجسته بود. کمکی که رئیس جمهور ایالات متحده به مردم شجاع ایران وعده داده بود اکنون رسیده است. این یک مداخله بشردوستانه است. کمک به مردم ایران، پشتیبانی از جنبش ایران، 40,000 تا کشتن، این داره میره نذاره و همه این بازی که تمام این مدت از طرف پروپاگاندای اتاق جنگ به خورد مردم داده شد. میخواین بازم تظاهرات ببینین؟ بذارین یکی دیگه هم نشون بدیم. بعد این یکی دیگه به انگلیسی به خدا متوسل شدن، دعا میکنن برای آمریکا. ببینین. God bless America. God bless America. یه سریشون میگن ترامپ. او ایران او God bless Israel. این دقیقاً اون دلیلیه که بهتون میگم اینا میمونن در صحنه. اسرائیل به اینا احتیاج داره. ببینید مدت هاست، یعنی از سال هاست کسی اینجا پرچم اسرائیل نمیگیره بالا بعد از این اتفاقاتی که در غزه و اینا افتاد. سال هاست و بعد از این جریانات که بعد از این کشتاری که را انداختن که دیگه اصلا این جماعت قرار این رول بازی بکنه. پرچم ها اینا نیابتی ها هن دیگه. مثل میبینین تو ایران چقدر ما هرس میخوریم مثلا این فاطمیون و زینبیون و هشت‌الشعبیون میارن در دفاع از جمهوری اسلامی. ما میدونیم که چی اونجا گذشته، بعد اینا رو میارن بر سرکوب ما. اینا هم همین رولو دارن. با این پرچم‌های آمریکا و اسرائیل توی خیابونا راه میرن، بعد جایی هم کسی حرف فلسطین رو زنه میریزن سرش به فوش دادن. این تظاهرات ایناست. یه دیگه هم نشون بدیم. خب نه بس دیگه، بذاریم بریم جلوتر. در واقع در همون موقعی که ترامپ داره با قاتلین مردم ایران مذاکره میکنه، اینا رفتن جلو سفارتخونه ها God bless America, God bless Trump و Thank you Trump و ادامه داستان. و اما اینکه آیا هواداران متوهمش یکی یکی بفهمند که این فرمول تیم شاهزاده‌شون کار نکرد و فرمولشون خیلی شبیه فرمول میرحسین موسوی بود. میدونید مثلا اینجوری بود که بریزین تو خیابون بگین یا حسین میرحسین، بعد مردم ریختن تو خیابون اسمش رو صدا زدن و خیلی فکر می‌کردن با این به همه خواسته هاشون میرسن، رأیشون رو میتونن پس بگیرن و همه چی. تو دیدن نه، خیلی زود فهمیدن که ایداد بیدادی میخواد برشون گردونه به دوران امام راحل و گفتن نه. بعدن گفتن اصلاحگرا اصولگرا دیگه تمام ماجرا. خب در مورد این تیم هم خب اومدن صدا زدن، همه رو گفتن. خیلی زودتر به نظر من مردم ایران دارن میفهمن که این حتی حرص فرمانروایی برای ایران سوختر هم داره و براش فرقی نداره. ولی برای اسرائیل گفتم هنوز تاریخ مصرف دارن. از سوی دیگه توی جامعه متکثر ایران به هر شکل بخشی از جامعه جریان راست رو همیشه نمایندگی خواهد کرد، مادامی که به هر شکل عده‌ای هستن که مناسبات در واقع ارباب رعیتی رو میخوان برگردونن تو ایران. خب اون طرفداران و هواداران خودش هم خواهد داشت. یه نگاهی به این تظاهرات ها مقایسش با دو سه ماه قبل که اینا داشتن از احساسات تبعیدی ها کلی سوء استفاده کردن. آی بیاین مردم ایران رو کشتن و اینا، بیاین شاهزاده داره خلاصه نجات میده و بیاین به جهانیان نشون بدین دیگه نره با جمهوری اسلامی بیاد با شاهزاده. خیلی ها رفتن که در واقع به این وظیفهشون عمل کرده باشن و امروز متاسفانه پشیمونن. Con la bandiera del re però, hanno la bandiera dello Shah. این کل جمعیتشونه در ایتالیا. No, quella italiana con leone. Beh, perché italiano ungherese. فینیتو. طرف گفت چقدر چه جوریه، گفت فینیتو، تموم شد، تهشه. با این تظاهرات ورشکسته که اینا تو خیابونایی که شهرهای مختلف برگزار کردن، در واقع امروز ما میدونیم که این ریزش چگونه بوده و چقدر زیاد بوده. با این وجود رسانه‌های در واقع پروپاگاندا تصویرایی رو به ما ارائه میدادن که گویی واو چه اتفاقی داره میفته. مثلا میرن روی پل، از اون بالا میگیرن یه صفحه 2000 نفری و به عنوان هزاران، 10,000 نفر به شما نشون میدن و البته صحنه جلوش رو نمیگیرن. این تیکه رو با هم ببینیم.
این گزارش این رضا محدث اسمش این بابا. این جمعیتی که من میام کنار از فیلمبردار میخوام که نشون بده جمعیتی که مقابل سفارت جمهوری اسلامی تجمعشون رو شروع کرده بودن، راهپیمایی خودشون رو آغاز کردن، حرکت میکنن، مسیری هول و هوش 7-8 کیلومتر رو طی میکنن، میرن به سمت سفارت ایالات متحده آمریکا، اونجایی که شاهزاده رضا پهلوی فراخوان داده بود. خیلی نفس میزنه که راجع به شاهزاده صحبت کنه. حتما باید در هر جملهش 2-3 بار اسم شاهزاده رو بیاره. باید از هر تایمی استفاده بکنه. در واقع ایر تایم ایران اینترنشنال نباید سوخته بشه، باید دائم بگی شاهزاده شاهزاده شاهزاده. بگید در دفاع از شاهزاده چه پیامی برای مردم ایران دارید. سوال دیگه هم که نداره، هر چه میره چه پیامی دارید برای مردم ایران. پیامشو میگیره، راه میفته. اما چرا این جلوشو به ما نشه؟ این تیکر رو ببینید. اینه اصلا اینا مشغول تاجگذاری هن. دقت میکنین؟ اینا همش دارن این تاج و اینا رو بیچارا با خودش میبرن. این دوتا کله رو پیدا نمیکنن. آقا اون کله ها رو بیارین، میدونید مال کله یاسمینه بود، کثیف میشه، اینا دست میمالن. اینا یکم اینا رو رعایت کنین، بگین فولیه بکشن روش. اینا معلوم نیست چقدر باید بمونه، یعنی چون زمان استفاده ازش نامشخصه. من توصیه میکنم فولیه دورش بکشن و یکم بهش برسن. ممکنه مدت طولانی این تو این راه ها بیاد و بره و غیره. دیگه چی رو ایران اینترنشنال از این تظاهرات از ما پنهان کرد؟ و خلاصه رضا پهلوی که موقعی میخواست مردم رو دعوت میکرد که با پرهیز از خشونت و مبارزات مدنی فقط قبضاشون رو نپردازن و اعتصاب کنن، که حرف اعتصاب خیلی میزد قدیم، الان دوباره هم برمیگرده. اینو یادتون باشه از من، این دوباره برمیگرده به درخواست اعتصاب. و چون جامعه اساسا میره به اون سمت، حالا با جنگ و رفتن جلوی سفارتخونه ها و التماس دعا برای ترامپ و نتانیاهو، چنین سقوطی واو. و من میگم که این سقوط اساسا ممکن نیست. این تغییری که رخ داده مسئولشون ایرانیایی هستن که خودشون رو بنده میدونستن تا امکان خدایی به کسی میدن. و الا خمینی که یهو تبدیل به یکی از جنایتکارترین آدمای تاریخ نمیشد. انقدر که بندگی کردن براش، انقدر که به دستور امام همه کار کردن، انقدر که احتیاج داشتن به هم چهره‌ای که بتونه با یک کلام همه رو بخوابونه و خودشون کنار بهش مشاوره بدن و اون همه رو بخوابونه و اون جوری که میخواد به صف کنه. الان همینه، غیر اینه جور دیگه. هرچی ایشون بگه همونه دیگه. من جا گفتم سلطنت پرستان، من فکر می‌کنم خوبه، اینو خودشون هم بیشتر خوششون میاد چون شور و احساساتشون رو بیشتر بیان میکنه. خب بهتون گفته بودم که یک خبر داغ داریم که توی هفته آینده مذاکراتی در پیش هستش که جمهوری اسلامی رو مشروعیتش ساقط بشه و این جایگاه رو به شاهزاده رضا پهلوی بدن و سفارتخونه‌های جمهوری اسلامی رو همه رو تحویل سامانه بدن. یه چیزی شبیه این. من چون دقیق یادم نیست اصل خبر چیه، بیاین از پخش کنندش بشنویم. معرفی میکنم. یادتونه یکی از برنامه‌های ولتاژ من یه ده از قاتلان پهلوی رو، سامانه پهلوی رو معرفی کرده بودم. یکیش همین آقایی بود که به اسم دکتر سمری در آلمان هستش و از خیلی رفیقای نزدیک محسن بنایی و تیم اونا و از هواداران شاهزاده رضا پهلوی و خلاصه یه برویبیایی داره در بین سلطنت طلبا، سخنرانشون بوده توی دوسلدورف. اینجا رو نها کنین چی میگه. اطلاعات خیلی دست اولی هم داره، جمعیت هم اونجا داره گوش میده. درود همیهنان گرامی. امروز آمریکا قراره دوباره با رژیم جمهوری اسلامی مذاکره کنه. این خیلی اطلاعات دقیقی داره، گوش بدین. هم میدونه نوبت در واقع این لیست سرکوب کیا هن، هم اطلاعات جدیدی راجع به آینده نزدیک داره. نگران سرنگونی جمهوری اسلامی نباشید، ولی پرتعداد تو همه تظاهرات نگران سرنگونی نباشید، ظاهر بشید. تو این هفته خواهید دید قراره طرحی به کنگره آمریکا بره 2 حزبی. در این طرح قراره که پادشاه ما به عنوان نماینده رسمی و رهبر دوران گذار شناخته بشن. کینگ رضا پهلوی.
سپاس. مشروعیت به طور کامل از جمهوری اسلامی گرفته میشه و به دولت دوران گذار منتقل میشه. معناش به این معنیه که تمام سفارتخانه ها در جهان باید سفرای جمهوری اسلامی رو اخراج کنن و سفارتخانه ها رو به نمایندگان پادشاهمون تحویل بدن. واو، شنیدین چی شد؟ تمام سفارت این یارو میگه دکتر و 50-60 کتاب ترجمه کرده و ادیت کرده و اینا. این نمیدونم حالش هم به نظر میاد صاف وایستاده، کسی نگرش نشته، نباید چیزیش باشه. ولی دیدین همه کشورها، یعنی این طرح تو آمریکا تصویب میشه، طرح 2 حزبی در کنگره آمریکا تصویب میشه، اما تمام کشورها موظف به اجراشن. واو، این عجب کنگره واقعا برای آلمان هم تصمیم گرفت. در اوگاندا هم مثلا سفیر جمهوری اسلامی باید بیرون کنن، در پاکستان هم باید بیرون کنن، چون در اونجا تصمیم گرفته میشه، احتمالاً در جاهای دیگه همه جا باید بیرون کنن. بیرون کنین. سمری گفت بیرون میکنن. دوستان متوجه اینو چینه وایستادن اون جلو، تمام اون تظاهر کننده های روز یک شنبه شون تو دسلدورف وایستادن اینجا برای این گف میزنن ها. دوستان خود شما واقعا برای من مینوشین شاید اینجوری که برخورد میکنین اینا فکر میکنن از موضع بالاست و نمیم اینو. خب اینو من چی بگم بهش آخه در نفهمی. اما خوشیشون خوبه، بریم با هم خوشی کنیم. منتظر این تحولات تو روزهای آینده باشید. از الان سیل سرمایه خارجی برای سرمایه گذاری در ایران آماده است. پادشاهمون بعد از کنفرانس سیپک، بعد از سخنرانیشون، جلسه‌ای مخفی با سران و مخفی بوده، این از کجا میدونه؟ سرمایه داران بزرگ جهانی و بزرگان سیلیکون ولی داشتند. دیروز من یک ویدئویی پست کردم و تو جای ایلان ماسک خالی بود. اون اشاراتی کردم اگر بدونید و باور کنید تا 5 سال دیگه ایران ما خب دیگه بسته دیگه. اما برای دوستانی که میخوام بدونن این کی هست، اینو نگاه کنین تا از فهم و درایت این آقای دکتر که مسئول سلطنت طلب هم از اینجا خیلی با هم نمید. یک ویدئوی واقعا دیدنی دارم براتون که در اون میشه به وضوح سطح فکر و شعور چپگرایان رو دید. اونهایی که کف خیابونها جمع میشن و در پشتیبانی از هر چیز از جمله آرمان فلسطین و همجنسگرایی و حقوق این اقلیت و اون اقلیت و غیره شعار میدن و با هر چیزی مخالفت میکنن و واقعا اصلا محتوا و معنی این مسائل رو نمیدونن. دقت کردین ایشون الان ناراحت شده که یه دراشه به یه سری چیزا قضاوت میکنن بدون که محتوا و معنی این مسائل، یعنی همین چیزایی که گفت همجنسگرایی اینا رو نمیدونن ولی حرفشون میزنن. این ویدیو هم هر برشی داره تقصیر خودشه. اینو از اینستای خودش برداشتم دوستان. خودشون بیدانشیشون رو منتشر میکنن. ببینید حالا و بهشون بگی میگن آینده شکوفایی با ماست هستن. در این ویدیو شخص جوانی رفته و یکی از این چپگراها رو سر کار گذاشته. در زبان انگلیسی کلمه استریت به معنی تنگه است، مثل استریت آف هرمز، تنگه هرمز، در حالی که کلمه استرایت به معنی راست یا مستقیم به معنی افراد همجنسگراست. من نمیتونم هر بار اینو میبینم نخندم، واقعا عذرخواهی میکنم، ولی شما دوستانی که نمیدونن براشون بگم استریت آف هرمز تنگه هرمز هست و اون استریت دیگه‌ای که این میگه تلفظش اتفاقا یکیه، ولی اون استریت مستقیم همونطور که از اسمش معلومه قبلا در مقابل واژه کویر به عنوان منحرف یا کج ازش استفاده میشده و این اومده میگه این چپ هیچی نمیفهمه، بیشورن، یکی رفته یکی رو سر کار گذاشته، ولی تو علل حساب اونی نیستی که باهوشی اینو میفهمی، تو خودت سر کار گذاشتی. و واقعا چجوری میگن این همه ادعا میکنین؟ مگه میشه؟ دوستان عزیز اینا دارن تصمیم میگیرن و اینا دارن آدم ها رو میارن پشت بلندگوهشون براشون کف بزنن، اینا دارن برای فرداشون جیباشون رو میدوزن. این همینه که سابقه 2 قتل غیر عمد داره در آلمان، محکوم شده توسط بوندسگریشتوف و در عین حال زندان
به دلیل همین 2 فقر قتل غیر عمد که مریضاشو کشته با یک شیوه درمانی کاملا فقط به فکر پول بودن و استفاده از تایتل یا عنوان دکتر به صورت جعلی در آلمان. اینه میاد برای ما تعریف میکنه که استریت یعنی همجنسگرا. فکر کنین یکی بیاد تازه، یعنی اگه نمیدونست اشکالی نداشت. خب خیلی ها نمیدونن، اتفاقا بین شما هم خیلی ها ممکنه ندونن که استریت میشه مستقیم و به عنوان دگرجنسگرا ازش استفاده میشده، یعنی اون راسته، اون درسته و کویر ضدش بوده و به عنوان فوش استفاده میشده. بعد خود جامعه کویر اومد اینو به اصطلاح ریکلیم کرد یا باز پس گرفت معناش رو. بازم میخوایم بگیم ما کویریم باشه هستیم برین گمشین، شما استریتیم برین گمشین. به این معنی چیکار ما دارین؟ و این اومده داره تعریف میکنه برای مخاطبینش که احتمالاً بی‌سوادتر از خودشن که استریت میشود همجنسگرا. بعد حالا اما ادعاش راجبه این موضوع که چقدر ایشون آدم فهمیده یه جالبه. گوش کنیم ببینید چقدر اینقدرم ضد چپ، البته مثل بقیهشون. کاری به خود اون فیلمه ندارم که واقعا هم خبرنگار یکی رو گرفته، ولی اونم عین این بیشور بوده. یعنی اگه اون خبرنگار اینو میگرفت ازش میرسید اینم همین حرفا رو میزد. این حالا ببینید. The gaze of Hormuz, we could turn it into Fire Island. For sure. بین استریت و استرایت فقط این تشابه کلامی وجود داره و الا هیچ ربطی به هم ندارن. این حتی فهمیده که ربطی به هم ندارن ولی نفهمیده معنیش چیه. تازه اومده بعد براش ویدیو هم میذاره. مگه میشه آدم راجع به نداشته هاش حرف بزنه؟ و بعد میبینیم که این چپگرای جوان شروع میکنه با اعتماد به نفسی عجیب و برخواسته از اوج حماقت. اصلا انگار داره خودش الان تعریف میکنه واقعا. در این مورد سخنرانی میکنه، برای دولت تکلیف تعیین میکنه، تاریخ رو بیان میکنه، میاد برای ما معنی میکنه، میاد علیه چپا حرف میزنه، میگه اونا هم که بیشورن. واقعا سمبل، یعنی مجسمه بلاحت میشد تقریبا با همین ریش و همین فرم در صورت شما درست کرد. بله عزیزان، این ماهیت چپگرایانه. در کمال بلاحت طرف میاد تازه بقیه رو فوش میده. واقعا خب بسشه، نه بسشه، فکر کنم بسشه. بذار یه چیز دیگه هم گفته بود اینجا، میشه ادعای دیگه کرد. این خوب بود، این دعای خوبی بود. بیایم با هم یه دعا بکنیم. دعای معروف داریوش بزرگ رو که میگفت خداوندا سرزمین مرا از 3 چیز در امان بدار: دروغ، خشکسالی و دشمن. به این تغییر بدیم که خداوندا سرزمین ما را از 3 چیز در امان بدار: ارتجاع سیاه مذهبی، ارتجاع سرخ چپگرایی کمونیستی و مارکسیستی و ارتجاع رنگارنگ چپگرایی جدید. به امید آزادی، به امید همه رو میخواد بمیره. بعد میگه به امید آزادی، بعد خرد نداره میگه به امید خردگرایی. بعد میاد استریتو که معنی مستقیم راست میده و معنی دگرجنسگرا میده، میگه این معنیش همجنسگراست و این همجنسگرا شعور ندارن، این چپا همه چی رو به اسم خودشون. خب این دوستان انتشارات فروغ وقتی هم چیزی رو میبینن که تو محلشون همون نزدیکی یکی سوادش در این حده، من یهو واقعا فکر میکنم که باید این فیلم مینو رو بذاریم که این همه سال توی این انتشارات فروغ واقعا بیزینسشون رو با تکه به این چپیا و کتابخونا و اینا کردن و الان در دیدار با شاهزاده متوجه شدن که اشتباه کردن. یعنی این تیکه واقعا به نظر منم اشتباهاتی داشتین، اینا رو همه رو از دست دادین که آگاهیشون کنین. بابا بدید 2 تا کتاب منتشر کنین بدین اینا بخونن. این مینوی کتاب فروشی فروغ در کل این جمله خیلی حیاتی رو میگه. ایشون البته خانوادگی توی این برنامه حضور داشتن همراه با همسر و دخترشون و البته اونجا من خیلی دوستش دارم، آدم بسیار خوبی هم هستش. البته اونجا بودش، نمیدونم اینا چون میرن این فیلتر سلطنت که داره رد میشه این چیز دیگه میاد بیرون، ولی خب اونجا یک جمله خیلی کلیدی میگه که چقدر از کتاب‌های پدر شما استقبال میشد و من خیلی شرمنده‌ام که این فرصت استفاده نکردیم و اینا. آره واقعا، یعنی شاید واقعا پروشش بیشتر بود، میخریدن نمیخوندن. ولی حالا نگاه بکنیم ببینیم که در مورد این آقای دکتره حتما شما وظیفه آموزش دارین، کتاباتون رو ایش برسونین. واقعا اینجا نگاه کن.
استقبال میکنن از کتاب‌های شما. از کتاب‌های شما یکم شرمنده میشم که ما این امکان رو داشتیم ولی استفاده نکردیم. از این فرصت استفاده نکردیم. واقعا احساس شرمندگی آدم دست و اما اتفاق هفته توی رسانه‌های ایرانی این بودش که اللهیار کنگرلو یا آریا کنگرلو که از مدیران اتاق فکر سامانه پهلوی یعنی ققنوس بوده، در برنامه‌ای در صدای آمریکا میگه یک اشارات بسیار مبهمی به شاهزاده رضا پهلوی دارن میکنن. میتونستن به جای اینکه این همه صفت بشمارن بگن شاهزاده رضا پهلوی. بذار ببینیم که آیا کسانی که ایشون میگن کسانی اعتبار دارن که زندان رفته باشن، دیوار زندان رو در 6 قدمی دیده باشن. بذارین اسم یه عده از کسانی که زندان رفتن و دیوار زندان رو دیدن و شکنجه شدن و کشور ما رو نابود کردن نام ببرن. حرفی که میزنه که زندان دلیل بر حقانیت کسی نیست حرف درستی است، اما شیوهی که و مثالهایی که میزنه در حقیقت داره عکسش رو میخواد ثابت کنه که اون کسایی که زندان رفتن همه اینجوریان. چون هر موردی که توی مثالش میاره هر سه مواردی هستن که در جنایت جمهوری اسلامی سهیم بودن و طبیعتاً هیچ همدلی و بر نمیانگیزن. اینجا رو نگاه کنین. خامنه‌ای، رفسنجانی، حسین شریعت مداری و تمام سران جمهوری اسلامی، تمام اینا کسانی هستن که به زندان رفتن، تو زندان شکنجه شدن، به خاطر عقایدشون هم تو زندان رفتن. اعتراف میکنه به وجود شکنجه در زمان شاه و البته کسایی که اسم میبره همه کسایی که در جمهوری اسلامی هستن و ما میدونیم که 3 نفر از کسایی که در این نظام هیچگاه نبودند و در این حال زمان شاه زندانی بودن و از مخالفین جمهوری اسلامی هستن شکایتی از یکی از شکنجهگران ساواک به اسم پرویز ثابتی در آمریکا کردن که اگر این شکایت اون روند رسیدگی به فرم، در واقع مشکل فرم یا مسئله زمان رو بتونه حل بکنه و دادگاه وارد روند تصمیم گیری در رابطه با محتوا بشه، بعد این اعتراف آقای کنگرلو امیدوارم توسط وکلای پرونده استفاده بشه که تاکید میکنه روی وجود شکنجه در زمان شاه و البته آدم غیر مطلعی هم نیست، از دهنش در رفت. انگشتشون رو آقای غفوری بالا آوردن، بزن از آقای غفوری پاسخ رو بشنویم. من فقط یک چیز رو بگم. خیلی ممنونم از آقای کنگرلو که وجود شکنجه رو در زمان شاه به رسمیت شناختن. رسما در صدای آمریکا این چیزی بود که ما خیلی با طرفداران پهلوی که صحبت میکنیم میگن اصلا شکنجه وجود نداشت. آقای کنگرلو به صراحت اینو پذیرفتن. بنابراین این یک دستاورد برای همین برنامه میتونه باشه. کامبیز خوب موقعی گذاشت، چون لازم نبود وسطش کس دیگه ای حرف بزنه، باید همون موقع میچسبون به تنور و زد. خوب بود. این یکی از اتفاقات مهم این هفته بود. اتفاق مهم دیگه، مهمان من در عمق میدان امشب از رهبران بلندپایه شورای ملی مقاومت و سازمان مجاهدین خلق است، سازمانی که هم با شاه جنگیده هم با شیخ. محمد محدثین بنابر اعلام سازمان مجاهدین بالاترین مقام شورای ملی مقاومت ایران و سازمان مجاهدین خلق در سیاست خارجی، سیاست‌گذاری‌ها و امور بین‌المللی این سازمان بعد از مریم رجوی است. امشب برای اولین بار در نزدیک به 4 دهه گذشته دعوت یک رسانه مستقل رو پذیرفته تا در نزدیک به 1 ساعت گفتگوی چالشی پیش رو به پرسش‌هایی پاسخ بدهد که همواره درباره سازمان مجاهدین خلق وجود داشته ولی هرگز پاسخ روشن و شفافی از سوی رهبران رد بالای این سازمان نگرفته. سوالات مهمی در این برنامه مطرح میشه. به نظر من هم زمان ناکافی بود برای پاسخ به این سری سوالات و همین که بسیار مهم بود که در مقابل سوالاتی که ناروشن مطرح میشه دقیق تر بشه. برای من مخاطب بحث ها کافی نبود، اما امیدوارم که این بحث ها تکرار بشه. بحث های چالشی خوبی بود، ببینیم آینده چه میکنه. همونطور که گفتم بسیاری از پاسخ ها نتونست به روشنی سوال ها به موضوعات بپردازه، ولی آغاز این بحث ها و این گونه به چالش کشیدن در واقع شخصیت های سیاسی به نظرم آغاز خوبی است. مرسی از شما که تا این لحظه برنامه ولتاژ رو دنبال کردید و با من بودید. از پیشنهادات و کامنتاتون استقبال میکنم. تلاش کردم، گفته بودید که گوشی رو دوست ندارید، عوضش کردم
و سعی میکنم به برخی از توصیه‌هایی که دارید توجه بکنم، ولی قبول بکنید که همه اونها قابل اجرا نیست، همش هم سلیقه من نیست، سلیقه‌های گوناگون هست، دوستان پیشنهادهای گوناگونی میدن و بدونید که من هم میخونم هم سعی میکنم تا حد امکان توجه بکنم و این برنامه رو برای شما تا جایی که میشه مطلوب تر بکنم. خسته نباشید و مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.